ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین برای شنونده های عزیز حکایت شد که ماهوی سوری از خسرو آسیابان کجا بودن شاه یزدگرد را فهمید و بهر نابود کردنش چاره اندیشید. و خسرو گفت که برود زود و سر شاه از تن جدا کند وگرنه سر خود را به خاک و خون افکند. ولی بزرگان بارگاه از این ناخوش شدند و زاروی نام موبد ماهوی را پند داد که شاه و پیغمبر چون دو گوهر یک انگشترند و چون یکی را بشکنی روان و خرد را به خاک افکنی. نباید شاه را چنین خوار گذاشت که عاقبت خوب نخواهد داشت. بعد از زاروی هرمزد خراد نام پاکدین یزدان پرست به ماهوی آورد روی، اندیشه خیش ننهفت و در حمایت شاه با او بسا سخنهای درشت گفت. سپس شهروی لب به پند ماهوی کشاد که نباید به سر شاه بردارد دست وگرنه بر خودش می آید شکست. مهرنوش نام مهتر دیگر تیغی سخنی تند برکشید و بیش از همه بر ماهوی خروشید. از ضحاک یاد آورد که با جمشید چی کرد و عاقبت چون خار شد و به مردن زار. همچنین سرنوشت عبرت آموزی تور و سیاوش، ارجاسپ و رستم دستان و دیگر بزرگان را ذکر نمود و گفت که از کشتن شاه یزدگرد دست بردارد زود، از روزگار شاهکشان بیندیشد و عاقبت کار خود را نکند بد. شبانزاده کمخیرد ماهوی موبدان را براند و سران لشکر را نزد خویش خواند. گفت که اگر یزدگرد زنده بماند و کار او بداند عاقبت بر وی آسیب رساند. سران لشکر هر نوع رای زدند و پسر ماهوی گفت که کار شده است بد و اکنون از دشمن خلاص شدن بهتر بود. ماهوی سوری خسرو آسیابان را فرمود برود چالاک و یزدگرد را نماید هلاک. پس آن لشکریان ماهوی شتافتند و جسد شاه را بر رود زرق پرتافتند. روز دیگر نفر جسد را بر آب دید و با این خبر سوی راهب و سوگواران شاه دوید. ازدحام ماهوی سوری را نفرین کنان جسد یزدگرد را به باغ برد و با احترام بر دخمه سپرد. این همه چی عاقبت آورد در گفتار امروزه حکایت خواهیم کرد. گوینده ها نظر یزدانی،
گلرخسار صفی، عبدالرشید خوجمقولوف، حاجی اسماعیل پیرمحمدزاده و کمینه. بر تخت نشستن ماهوی سوری. کس آمد به ماهوی سوری بگفت که شاه جهان یافت دخمه نهفت. سقوبا و قسیس و رهبان روم، همه سوگواران آن مرز و بوم، برفتند با مویه بر ناو و پیر، تنی شاه بردند از آن آبگیر. یکی دخمه کردند او را به باغ، بزرگ و بلندیش برتر ز راه. چنین گفت ماهوی بدبخت شم، که ایران نبود پیش از این خویش روم. فرستاد تا هر کی آن دخمه کرد، همان کس کز آن کار تیمار خورد. بکشتند و تاراج کردند مرز، چنین بود ماهوی را کام و عرض. از آن پس به گردی جهان بنگرید، ز تخم بزرگان کسی را ندید. یکی تاج با او بود و مهر شاه، شبان زاده را آرزو کرد گاه. همه رازدارانش را پیش خواند، سخن هرچی بودش فراوان براند. به دستور گفت ای جهان دیده مرد، فراز آمد آن روز ننگ و نبرد. نه گنج است با من نه نام و نژاد، مگر داد خواهم سری خود به باد. بر انگشتری یزدگرد است نام، به شمشیر با من نکردند رام. همه شهر ایران ورا بنده بود، اگر خویش بود ار پراگنده بود. نخواند مرا مرد داننده شاه، نه بر مهرم آرام گیرد سپاه. جز این بود چاره مرا در جهان، چرا ریختم خونی شاهی مهان. همه شب ز اندیشه پرخون بودم، جهاندار داند که من چون بودم. بدو رایزن گفت اکنون گذشت، از این کار گیتی پرآواز گشت. کنون باز جویی همه کار خویش، که بگسستی این رشته تار خویش. کنون او به دخمه درون خاک شد، روانی ورا خاک تریاک شد. جهان دیدگان را همه گیرد کن، زبان تیز گردان به شیرین سخن. چنین گوی که این تاج و انگشتری، به من داده شاه از پی مهتری. چو دانست کآمد ز ترکان سپاه، چو شب تیره تر شد مرا خواند شاه. به من گفت چون خواست بادی نبرد، کی داند به گیتی که بر کیست گرد. تو این تاج و انگشتری را بدار، بود روز که این هر دو آید بکار. مرا نیست جز دختری در جهان، همانا که هست او ز تازی نهان. تو زین پس به دشمن مده گاه من، نگه دار هم زین نشان راه من. من این تاج میراث دارم ز شاه، به فرمان او برنشینم بگاه. بدین چاره ده
کار بد را فروغ، کی داند که این راست است از دروغ؟ چو بشنید ماهوی گفتا که زه، تو دستوری و بر تو کس نیست مه. همه مهتران را ز لشکر بخواند، وز این باره چندین سخنها براند. بدانست لشکر که این نیست راست، به شوخی ورا سر بریدن رواست. یکی پهلوان گفت این کار توست، سخن گر درست است گر نادرست. چو بشنید برگاه شاهی نشست، ز افسونش آمد سپاهی به دست. ببخشید روی زمین بر مهان، منم گفت با مهر شاه جهان. جهان را سراسر به بخشش گرفت، ستاره بمانده بر او در شگفت. به مهتر پسر داد بلخ و هری، فرستاد بر هر سوی لشکری. بداندیشگان را همه برکشید، بدان سان که از گوهری او سزی. بدان را به هر جای سالار کرد، خردمند را سر نگونسار کرد. چو زیر اندر آمد سری راستی، پدید آمد از هر سوی کاستی. چو لشکر فراوان شد و خواسته، دل مرد بیره شد آراسته. سپه را درم داد و آباد کرد، برام بود که جوید ز بیژن نبرد. با مو شد پهلوان پیش رو، ابا لشکر و جنگ سازان نو. طلایه به پیش سپاه اندرون، جهان دیده نام او گرسیون. به شهری بخارا نهادند روی، چنان ساخته لشکری جنگ جوی. همه گفت ما را سمرقند و چاج، بباید گرفتن بدین مهر و تاج. به فرمان شاه جهان یزدگیر، که سالار بود زیر او 7 گیر. ز بیژن بخواهم به شمشیر کین، کز او تیره شد بخت شاه زمین. لشکر کشیدن بیژن و جنگ ماهوی سوری. چنان تا به بیژن رسید آگهی، که ماهوی بگرفت شاهنشهی. به هر سو فرستاد مهر و نگین، همه رام گردد برو بر زمین. کنون سوی جیهون نهادند روی، و پرخاش با لشکر جنگ جو. بپرسید بیژن که تاجش کی داد، برو کرد گوینده آن کار یاد. که چون تو رسیدی بریگی فرب، زمانه ببست از بد و نیک لب. از ایدر بشد لشکر سوی اوی، سواران گردنکش و نامجوی. تو را گفت این تاج شاهنشهان، چو لشکر فرستی فرستم نهان. همان تخت زرین و انگشتری، تو را زیبدان در جهان مهتری. از ایدر سپاهی تو بشتافتند، به مرو اندرون شاه را یافتند. گرفتند آن شاه را در میان، هزیمت گرفتند ایرانیان. چو تنها بماند
آن شهی پرخرد بترسید که از لشکرش بد رسد. یکی آسیا بود بر ره گذر، بدو در شد آن شاه خورشید فر. خبر یافت ماهروی سوری ز شاه، فرستاد کس کرد شهر را تباه. چو سوری خداوند خود را بکشت، و مهر اندر آورد گیتی و مشت. دو بهره از این نام و ننگ آن توست، سواران جنگی و جنگ آن توست. بدو گفت برسام که ای شهریار، چو من بردم از چاج چندین سوار. از ایدر بشو لشکر سوی اوی، سوارانی گردن کشو نامجوی. نیاوردم از مرد چندان بنه، بشد یزدگیر از میان یک تنه. تو را گفت من تخت زرین اوی، همان یاره گوهرآگین اوی. همان تاج و گنجش فرستم به چاج، تو را باید اندر جهان تخت آج. به مرو اندرون رزم کردم 3 روز، چهارم چو بفروخت گیتی فروز. شدم تنگ دل رزم کردم درشت، جفا پیش ماهوی بنمود پشت. سپهدار ایران چو تنها بماند، غمی گشت و یاران خود را بخواند. بسی نامداران ما را بکشت، چو یاران برفتند بنمود پشت. ندانم که چون کردش از جان جدا، خداوند کش بنده بی وفا. چو ماهوی گنجی خداوند خویش، بیاورد بی رنج و بنهاد پیش. چو آگنده شد مرد بدتن به چیست، مرا خود تو گفتی ندیده است نیست. به مرو اندرون بود لشکر 2 ماه، به خوبی نکرد او به ما بر نگاه. بکشت او خداوند را در نهان، چنان پادشاه چراغ جهان. سواری که گفتی میان سپاه، همه برگذارد سر از چرخ ما. ز ترکان کسی پیش گرزش نرفت، همه زو دل نامداران بکفت. ندیدم سواری بدان فر و برز، چنان ترک و جوشن چنان دست و گرز. چو آگنده شد پادشاهی گرفت، بدین گونه ناپارسایی گرفت. طلایه همی گوید آمد سپاه، نباید که بر ما بگیرند راه. چو بدخواه جنگی به بالین رسید، نباید تو را با سپاه آرمید. گل خو به پالیز شاهی مباد، چو باشد نیاید ز پالیز یاد. چو بشنید بیژن سپه گیرد کرد، ز ترکان سواران روز نبرد. ز کجغار باشی بیامد دمان، نجست ایچ گونه بره بر زمان. چون نزدیک شهر بخارا رسید، همه دشت نخشب سپه گسترید. به یاران چنین گفت که اکنون شتاب مدارید، تا او بدین روی آب به پیکار ما پیش آرد سپاه. مگر باز خواهم از او کین شاه. وزان پس بپرسید که از نامدار، نماند ایچ فرزند کاید به کار. جهاندار شاه برادر نداشت، پسر گر نبود ایچ دختر نداشت. که او را بیاریم و یاری کنیم، به ماهوی بر کامگاری کنیم. بدو گفت برسام که شهریار، سر آمد بران تخمه بر روزگار. بران شهرها تازیان راست دست، که نه شاه ماند و نه آتش پرست. چو بشنید بیژن سپه برگرفت، ز کار جهان دست بر سر گرفت. چو تیر از کمان سوی آموی شد، سوی بد نژاد جهانجوی شد. ز جیحون گذر کرد بیژن چو گرد، دل از شاه ایران شده پر ز درد. سپاه که جیحون و هامون و کوه، شد از نعل سم ستوران ستوه. ز بس نیزداران و جوشنوران، زمین تیره شد از کران تا کران. طلایه بیامد که آمد سپاه، به یک چند سازد همی رزمگاه. سپاه به کشتی برآمد ز آب، که از گرد پیدا نبود آفتاب.
سپهدار بیژن ز پیش سپاه بیامد که سازد همو رزمگاه. چو ماهوی سوری سپه را بدید تو گفتی که جانش ز تن برپرید. ز بس جوشن و خود و زرین سپر ز بس نیزه و گرز و چاجی تبر. غمی شد برابر صفی برکشید هوا نیلگون شد زمین ناپدید. جنگ بیژن با ماهوی و کشته شدن ماهوی. چو بیژن سپه را همه راست کرد با ایرانیان بر کمین خواست کرد. بدانست ماهوی از آن قلبگاه خروشان برفت از میان سپاه. نگه کرد بیژن درفشش بدید بدانست کو جست خواهد گزید. به برسان فرمود از قلبگاه به یک سو گذار آنچه داری سپاه. نباید که ماهوی سوری ز جنگ بترسد به جیحون کشد بیدرنگ. به چیز برو چشم زو برمدار که با او دیگرگونه سازیم کار. چو بر سام چینی درفشش بدید سپه را سراسر ز یک سو کشید. به یک حمله ماهوی را برگرفت زمانه همه رای دیگر گرفت. گریزان شد از پیش آن بی وفا همی رفت بر سامش اندر خفا. همی تاخت تا پیش شهری فرب پراژنگ رخ پر ز دشنام لب. مرو را بریگی فرب در بیافت ریکابش گران کرد و اندر شتافت. چون نزدیک با او برابر بی بود نزد خنجر او را دلیری نمود. کمربند بگرفت و او را ز زین برآورد و آسان بزد بر زمین. فرود آمد و دست او را ببست به پیش اندر افکند و خود برنشست. همانگه رسیدند یاران اوی همه دشت از او شد پر از گفتگوی. به برسام گفتند کین را مبر بباید زدن گردنش با تبر. چنین داد پاسخ که این راه نیست کز این یافتن بیژن آگاه نیست. همانگه به بیژن رسید آگهی که آمد به دستان بدایین رهی. جهانجوی ماهوی شوریده هوش پرآزار و بیدین خداوند کوش. چو بشنید بیژن به دل شاد گشت بخندید ز اندیشه آزاد گشت. شرایی زدند از بری ریگ نرم همی رفت ماهوی چون بادی گرم. خروشی برآورد بیژن چو شیر ز ترکان برفتند چند دلیر. سگاریده با یکدیگر ساختند همه چاره کشتن انداختند. هر آن کس که دیدند از آن بارگاه بکشتند ناگاه بیمر سپاه. به تاراج بردند بار و بنه کشیدند ماهوی را
برهنه. گنهگار چون روی بیژن بدید، خرد شد ز مغزی سرش ناپدید. شد از بیم همچون تنی بیروان، بسر بر پراکند ریگی روان. بدو گفت بیژن که ای بد نژاد، که چون تو پرستار کس را مباد. چرا کشتی آن دادگر شاه را، خداوندی پیروزی و گاه را؟ پدر بر پدر شاه و خود شهریار، ز نوشین روان در جهان یادگار. چنین داد پاسخ که از بدکنیش، نیاید مگر کشتن و سرزنیش. بدین بد کنون گردنی من بزن، بینداز در پیش این انجمن. بترسید کش پوست بیرون کشند، تنش را بدان کینه در خون کشند. نهانش بدانیست مردی دلیر، به پاسخ زمان همی بود دیر. بدو داد پاسخ که ایدون کنم، که کین از دلی خیش بیرون کنم. ایا بی هنر مردی شوریده بخت، نه زیبای تاج و نه زیبای تخت. بدین مردی و دانش و رای و خو، همی تاج شه آمدت آرزو. به شمشیر دستش ببرید و گفت، که این دست را در بدی نیست جفت. چو دستش ببرید گفتد دو پای ببرید، تا ماندی در بجای. بفرمود تا گوش و بینیش پست، بریدند و بر بارگی برنشست. زه دیگر از تارکش برکشید، همی راند تا زیر پایش رسید. بدو گفت که این کشتنی ناگزیر، ز نوشین روان شاه تا اردشیر. دیگر گفت گشتی اگر شهریار، ز ترکان چرا خواستی کارزار. بفرمود کین را برین ریگی گرم، بداری تا خوابش آید ز شرم. سرش را به فرجام ببرید پست، بیفکند پیش و به شادی نشست. منادیگری گردی لشکر بگشت، به درگاه هر خیمه برگذشت. که ای بندگانی خداوند کوش، مشورید هر جای بیهوده کوش. چو ماهوی باد آن که بر جان شاه، نبخشید هرگز مبیناد گاه. سپوری جوانش به لشکر بودند، همان هر سی با تخت و افسر بودند. یکی مهتری بود نامش گراز، کزو بود ماهوی را نام و ناز. نگهبانی مرو اندر آن روزگار، چو ماهوی شد کشته بر زار و خوار. فروزنده ای او چو مهتر پسر، همی ساخت از بهر او تاج زر. چو ماهوی را تیره شد روزگار، به مرو اندر آمد ز هر سو سوار. بتوفید شهر و برآمد خروش، شد آن مرز یکسر پر از جنگ و جوش.
گراز اندر آن تیرگی کشته شد، همه دو را روز برگشته شد. همان جا بلند آتش برفروخت، پدر با پسر هر سه با هم بسوخت. از آن تخمه کس در زمانه نماند، وگر ماند هر کس که دیدش بیراند. بزرگان بدان دوده نفرین کنند، سر از کشتن شاه پرکین کنند. که نفرین برو باد و هرگیز مباد، که او را نه نفرین فرستی بداد. روانش به دوزخ گرفتار باد، همیشه ورا خصم دادار باد. گنهگار بود بیژنی ترک نیز، ورا نیز هم بر سر آمد قفیز. خرد زان چنان مرد بیگانه گشت، از آن پس شنیدم که دیوانه گشت. همی بود تا خویشتن را بکشت، زهی چرخ گردنده‌ای کوز پوشت. کنون زین سپس دور عمر بود، چو دین آورد تخت منبر بود. تاریخ انجام شاهنامه. چو بگذشت سال از برم 65، فزون کردم اندیشه درد و رنج. به تاریخ شاهان نیاز آمدم، به پیش اختری دیرساز آمدم. بزرگان و با دانش آزادگان، نبیشتند یکسر همه رایگان. چنین نامداران و گردنکشان، که دادم از این نامه زیشان نشان. نشسته نظارم من از دورشان، تو گفتی بودم پیش مزدورشان. جز احسنت از ایشان نبود بهره ام، بکفت اندر احسنتشان زهره ام. سری بدره های کهن بسته شد، و آن بند روشن دلم خسته شد. از آن نامور نامداران شهر، علی دیلمی بودلف راست بهر. که همواره کارم به خوبی روان، همی داشت آن مرد روشن روان. ابو نصر وراق بسیار نیز، بدین نامه از مهتران یافت چیز. حسینی قتیبه است ز آزادگان، که از من نخواهد سخن رایگان. از اویم خور و پوشش و سیم و زر، از او یافتم جنبشی پا و پر. نیم آگه از اصل و فرع خراج، همی غلطم اندر میان دواج. چو سال اندر آمد به 71، همه زیر شیر اندر آمد فلک. 35 سال از سرای 35،
بس رنج بردم به امید گنج. چو بر باد دادند رنج مرا، نبود حاصل 35 مرا. کنون عمر نزدیک 80 شد، امیدم به یک باره برباد شد. سر آمد کنون قصه یزدگرد، به ماهی سفندارموز روز ایرد. از این پهلوانان و گردنکشان، که دادم در این قصه زیشان نشان. بمردند از روزگار دراز، به گفتار من زنده گشتند باز. مرا دم از این زندگانی سخن، به حب نبی و علی شد کهن. منم بنده هر دو تا رستخیز، اگر شه کند پیکرم ریز ریز. چو شد ساخته بردمش نزد شاه، بدان تا مرا زود دهد دستگاه. مرا گفت رستم کی بودست و گیو، فریدون و کیخسروان شاه نیو. چو شاهی مرا در زمانه نبست، بس بندگانم چو کیخسرو است. چو اندر تبارش بزرگی نبود، نیارست نام بزرگان شنود. ندارم ز دینار خسرو سپاس، که اون نیست شاهی حقیقت شناس. به نیکی نبود شاه را دستگاه، وگرنه مرا برنشاندی بگاه. ز هجرت شده 50-80 بار، که گفتم من این نامه شهریار. مرا از بزرگان ستایش بود، ستایش ورا در فزایش بود. که جاوید بادا خردمند مرد، همیشه به کام و دلش کار کرد. بدو ماندم این نامه را یادگار، به 6 بیور ابیاتش آمد شمار. نگه کن که این نامه تا جاویدان، درفش شود بر سری بیخردان. کیومرث را تخمه گرددین، که خوانند هر کس بر او آفرین. چنین گفت نوشین روان را قباد، که چون شاه را سر بپیچد ز داد. کند چرخ منشور او را سیاه، ستاره نخواند ورا نیز شاه. ستمنامه عدل شاهان بود، چو دردی دلی بیگناهان بود. بماناد تا جاویدان این گوهر، هنرمند و با دانش و دادگر. نباشد کسی در جهان پایدار، همان نامی نیکو بود یادگار. کجا آفریدون و ضحاک و جم، میهانی عرب خسروانی عجم. کجا آن بزرگان ساسانیان، جهاندار و پردولت ایرانیان. نکوهیده تر شاه ضحاک بود، که بیدادگر بود و ناپاک بود. فریدون فرخ ستایش ببرد، بمرد او و جاوید نامش نمرد. نکوهیده آن کس که بیداد بود، به گنج و به تختی مهی شاد بود. گسیسته شد از تاجها نام او، نخواند کسی بد سرانجام او. سخن ماند در جهان یادگار، سخن بهتر از گوهری شاهوار. از این نامه شاه دشمن گداز، که بادا همه ساله بر تخت ناز.
همه مردم از خانه ها شد به دشت، نیایش همه ز آسمان برگذشت. که جاوید بادا سری تاجدار، خجسته بدو گردشی روزگار. به فرمان او باد یک سر زمی، مبوراد از او شادی و خرمی. چو این نامور نامه آمد به بوم، ز من روی کشور شود پرسخن. نمیرم از این پس که من زنده‌ام، که تخمی سخن را پراکندم. هر آن کس که دارد هوش و رای و دین، پس از مرگ بر من کند آفرین. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.